سید کمال ولد سید ناظر سال 75 وقتی که کابل سقوط کرد ما مواجه شدیم به طرف ایران و در ایران که رفتیم در درونجه طرح و برنامه داده بودن ایرانی ها که ما از جمع مهاجرینی که در ایران هستند یا جمع مجاهدینی که در اینجا هستند کسی داوطلب میشن ما در نظر داریم که یک سپاه منظم جور کنیم تحت پوشش سپاه محمد آمدیم در مشهد و سایر مهاجرین و مجاهدینی که ثبت نام میگردن ما هم دمی ثبت نام کردیم و اینا یک نیروی منظم نظامی آموزش دادن و اولین غند از در سال 79 وارد تخار و طالقان و خواجه بهاءالدین ساختن و در سال بعد مواخر 79 که سقوط طالبا با وجود آمد و اینا وارد کابل شدن ما هم با اینا وارد کابل شدیم در کابل مدت زمانی که بودن شروع کردن و مسائل تقسیم و دیگی ها رو یا تعدیل رتبه یعنی نظامی و اوقات مختلف تقسیم بندی شدن و ما شروع یک روز ما در موالی منبعی در حرکت بودیم که 3 نفر از کارمندای سپاه ایران که قبلا در وقت اینا رو در جواد تخار و طالقان و سپاه محمد دیده بودیم که اونجا رفت و آمد داشتن و ما را دید در اونجا با هم که سر خوردیم سلام علیکی کردن و با هم چیز کردیم گفتیم که شما کجا هستین چه کار می‌کنین ما یه آدرس شما رو تلفن هم بهمون داخل مندهی برای ما داد مدت یک ماه بعد از این مسائل ما رفتیم ایران وقتی که جنس کارهای یکمی خریدیم هم یارو داشتن با اینا هم تماس گرفتن این 3 نفر عبارتن از حاج محسن بود یکیش نامش بود و دیگه یکیش آقای حجت میگفتن و یکی هم آقای حسینی بود گفتن ما در افغانستان قراره که یک شرکت یا کمپانی ما که به نام جهاد سازندگی خاتم المرسلین است به نام از مربوط به سپاه پاسداران است ما بعد از مدت زمان با ما برای زیان کم کم 5 نفر 4 نفر یک نفرش هم میگفتن بازو رفته هم بچه‌ها خودش یکی دیگه هم دیگه رفته پیدا میگیرن و در اینجا چی شد برای زیان پرسان کردیم بچه ها شما رو چی کار میکنن؟ میگن برای ما چی داد؟ دست نظامی داد و کلشنکوف و پیکا و راکتی که بار سر ما انداخت کردن برای اینا گفته بودن و در زمین که شما 3 دوره چیز میکنن آموزش میبینیم بعد از 3 دوره یک دوره اول گفته بودن یعنی هیچ میگیریم ما چیز میکنیم برآورد میکنیم میبینیم که توانمندی دید چطور از بار چطور از اگر تانست خوب نشد یک دوره اول هیچ ولی که یک دوره اول ما خیلی نفرها آموزش دیده و رفته دیگه بلد ما نخواهد دوره دوم دوره سیم بمشه کرد بعد ما وارد افغانستان شدیم و در این اواخر حدودا 2 ماه قبل یک روز برای ما زنگی آمدن که ما در خدمت کارتیسی بودیم زنگ آمدن دیدیم که این حاجی محسن که مربوط به نیروهای خودش که بودیم جهاد باسن سپاه سازندگی ایران است که ما در داخل نیست گفت که شما رو ما کار داریم اگر زحمت میشه نیم ساعت بعد بین جای ما دور است ما بدیم که اینا در قسمت شهر نو قرار مانده بودن در قسمت شهر نو پیش نیست نیستیم در که همین که سوال از یک نفر دیگه هم هست یک نفر باید به دستش هست اون نفر دیگه شما همش ناخون بود گفتن که مایی تمیز گفتم که خانه نبرین دیگه نبرین خانه خب 3 تا قطعی از این قطعی ها بود از این قطعی که بنامه خودش برانت بود کنی چی هست؟ این تایمر هست و این قطعی ها را در بانی پلاستیک آمد انداختم این جدا بود و این بانکی اینا افراد هستن که از کشور ما و شما از مردان ما سوء استفاده کرده و فریب داده از جمله فریب با ما فریب کاری کرده و ما که بایک که باز کردن که از داخل بایک تعداد وسایل و تجهیزات ریموت کنترل و وسایل تجهیزات بسیار قوی که ایره با قبل آماده شد یارم یک وقتی در تهران در مشهد ما در سپاه محمد اونجا جد میکنیم اینا رو آورده بودن که وسایل چی دست آماده شده بودن از جمله یه وسایل از که در اونجا آماده شده بودن در جنگ های عراق هم پیرن ازی استفاده میکنن این یک تایمر الکترونیکی بسیار حساسی است که مادر تماما دستگاه های زیاد گفته میشه و این میتونه همزمان 10 تا 20 تا بم در هر جایی برش تایم بده و حساس جور کنه مثلا 2 ساعت، 3 ساعت، 4 ساعت عیارش بکنه همزمان 10 تا بم در 10 قسمت شاری میتونه که تایم برش تایم بده 2 ساعت بعد یک ساعت بعد اینجا رو بکنه یک این رو در بین ازیاد دیدیم و یه هم همون تایمر که برش تایم میده که داخل از یه برنامه ریزی شده که در کارخانه های سپاه جور میشه در کارخانه های سپاه پاسداران ایران از یه افراد عادی نمیتونه که بخونه یکی کسایی که بسیار در رشته زیر درسانه باشه اونا جور میتونه
اینه در داخل از دیدیم و اینه هم دیدیم که از تعداد بود تعداد 10 تا از بود و تعداد 6 تا از این ریموت کنترول ها یک ریموت کنترول با 6 تا جفت خود و این ریموت کنترول ها از حدود 5 کیلومتر را میزنه 5 کیلومتر را میتونه که انفجار بده و در ضمن از 5 کیلومتر را انفجار بده یک چشم الکترونیک هم دارن که وقتی که محتوای دیجیمر دارن ریموت کنترول را خونسا میزده به مجرد که مثلا جیمر ها به این شروع میکنه از چشم دی استفاده میکنه که چشم داغ میکنه و چشم قطارهای نظامی رو میزنه مربوط به زدن نیروهای نظامی و کار گرفته میشه و این هم از این حالت که هست از این با ای یک شماره ای داره و یک شماره دیگه همی که شماره ای با هم چیز میشه 6 تا جوره داره هر کدام دیگه مفکان دوبار میتونه 6 تا با ما در بزنه هم یک دوی میزنه بزنه هم جدا جدا به اون شکل از 2 کیلومتر تا 5 کیلومتر برد ازی هسته که نارتن آنتن خدا باید ببینه بزنه و یه ده هم در قطارهای نظامی و نیروهای خارجی بیشتر اینا تیزارن که استفاده میکنن از این ولی تجهیزاتی که داخل میکنن آوردن ایران نمیخواه که در افغانستان یک صلح و آرامش و یک کشور مختلف در کنار سایر کشورهای جهان به نام افغانستان با وجود تحریک میکنن فعلا جلب و جلبشان در تمام مقاطع ادامه دارن با گروه ها بسیار به شدت کار میکنن میخوان از اسلامی دوباره بازسازی بکنن و نیرو جذب کرده رایزن همچنان طالبا را داری آموزش میکنن در قسمت های از اطراف مشهد که بمانشان قبل نام گرفته بودن در ضمن از اون نیروهای طالبا از اسلامی و غیره نیروها را که در اینجا نیروهای خارجی دیگه هم بود که در مثل نیروهای عراقی بود، نیروهای مربوط به فلسطین بود، نیروهای مربوط به کشور لبنان بودن که در اینجا در تهران آموزش بود ما آموزشگاه‌هایشان دقیقا کل آموزشگاه‌های دیگه در داخل تهران ما دیدیم که هر وقت ضرورت باشه هم میتونیم از این فیلم بگیریم هم میدونیم یکی دو نفر کارمند تحت نیروهای آموزشی بفرستیم تا دقیقا از اینا مستندسازی بکنن و بیشتر شناسایی بکنن تمام مراکزی که در داخل در تهران در قسمت ورامین آموزش میدادن در کرج آموزش میدادن و در قسمت شریف آباد بود یک قسمت را که در اونجا آموزش میدادن در انگام آموزش نیروها را آینک های دودی را چشمشان میدادن که این نیروها او قسمت های را بلد نشدن همچنان در مشهد در قسمت شاندیز آموزش میدادن و در قسمت سطح کارده آموزش میدادن و همچنان در قسمت تربت جام هم یک پازگان داشتن آموزشی که پیرن هم فعال هستن در اونجا در زایدان در قسمت خاش هم یک پادگان دارم که نیروهای هر در اونجا آموزش دادن بسیار به شکل مرموزانه تحت عنوان تاجر و اینا کار میکنن و در اینجا که میه بنام مؤسسات بازسازی و مؤسسات خیریه و مؤسسات کمیته امداد امام خمینی رو و که برای یک مسجد بسیار بزرگ ساختن در سر مسجد نشته کردن که مسجد الزهرا ظاهرا این مسجد در باطن اصلا جای جلسه و جای جلب و جذب و جای باز مسائل کارهای سیاسی و فرهنگیشان در اینجا هستن خود یعنی حاج محسن و آقای حسینی که در اینجا رفت آمد داشتن با چی داد در این مشتمی که رو برای رئیسی عبیبی یک از خاطب نبی اینجا رفت و آمد اینا داشتن در زن با تلویزیون ها رفت و آمد داشتن با تلویزیون و جلب و جذب به شدت ادامه دارن در زن رزی که کارون های مواد تدارکاتی از یا میرسن از رای زمینی در حیات مقدار مردم ها را جذب کردن که تمام تدارکات نظامی و اینا تحت پوشش تجاری داخل افغانستان میشن این جانب سید حسین قبادی فرزند سید اسحاق ولدیت عبدالحسن از ولایت میدان مردک از دره سنلاخ قریه راقول هست زمانی که میخواستم برم ایران از گل حسین سوال کردم که پیغام احوال نامه چیزی داری سید گل حسین یک نامه سربسته را به من داد که من به آقای حجت که تبعه کشور ایران بود تحمیل دادم به رسم امانت داری نامه سربسته بود امانت به حجت تحمیل دادم حجت از من تشکر کرد و بعد از تشکری گفت که شما زحمت کشیدین و خاطر ما مسیر رایتون رو عوض کردین $100 آمریکایی به من داد $100 هم داد که به خانه گل حسین رضایی تحویل بدم بعد یک ماه دیگه که دوباره میخواستم برگردم به افغانستان حجت با من تماس تلفنی گرفت گفت این بار که رفتی به سید سلام بگو بعد سلام بگو در صورت امکان اگر میشود
مکانهای نیروهای خارجی را شناسایی کنید. من کلن دو تا نام از گل حسین برای آقای حجه که طبعی کشوری ایران است بردم و هر بار بابت هر نام $100 به من پول داده. در این حالی که من در کابل کابل قانون بافی داشتم، یک روز در کابل بودم، حجت نام به من زنگ زد، گفت یک دوستی یک امانتی به تو تحویل میدم، میره ببر به آقای گل حسین نزایی تسلیم کن. 3-4 روز بعدش یک آقای به من زنگ زد، خود از طرف حجت معرفی کرد، گفت بیا در کمپانی در عده مدرهای کابل خندار هرات دم دروازه. وقتی اونجا رفتم یک پیپ حلب روغن عبدکیلوی و یک دن تلویزیون به چینایی که داخل کارتن بود به من داد. من اینا رو آوردم در کرسی آقای رضایی واقع خوشحال خان میده. 3-4 شب بعد همین آقای هراتی آمد حلب روغن رو باز کرد، تلویزیون رو باز کرد، از داخل حلب روغن 8 قالب مواد خمیری انفجاری کشه، از داخل تلویزیون یک رموت کنترل و 2 بسته سیم کشید. یک آهن آون مانندی بود، مثل آهن 4 قالب از مواد خمیری را داخل اون کوبید، در پلاستیکی داشت، درش را بسته کرد، سیما را رو بسته کرد، یک دونه سیم داخل آهن درو کرد. بعد ریموت کنترلش یک دکمه سرخ داشت، به من اون دکمه یاد میداد که چیکار میشه، چیکار باید بکنید. من گفته بود که فردا این ریموت کنترل رو دست تو میده، هر زمانی که من به تو زنگ زدم این دکمه سرخ فشار بده. شب ساعت 10-11 شب بود، هراتی پتو دور خود پیش کرده بود، بند زیر بغل خود گرفته بود، به گرد نلب در سرنگ افشار پایین تر از بازار نرسیده به پل تخنیک، لب جو یک چکوری که از قبل کنده شده بود بند ماند، سرش خاک کشید. خود ما رفتیم خانه، خود ما رفتیم در کورس. صبح زود که آمدیم ببینیم اوضاع منطقه چی خبر است، نیروهای دولتی آمده بودن برمه کشف کردن و برمه خونسا کردن، یه جنفجاری هم صورت نگیره. و در این حال بنابرای دستوری همه آقای هراتی و همین سید بلحسین، من در مشهد به آقای حجت گزارش دادم که برمه ما شب منفجر کردیم. اونا سوال کرد فیلم برداری شد، گفتم نفهمیدیم، اما آمبولانس زیاد رفت آمد نکرد، فاره بسته بوده، به احتمال زیاد که کسی کشته شده. اونها 2 نفر بودن، یکی حجت بود، یک من شخص دیگه به نام حاجی. به همدیگر نگاه میکردن، تمسخر میکردن و بابت این کار به من $1000 آمریکایی حجت داد. از هراتی و سید خبر نده. و بم که منفجر شد، من خودم پیش خود بسیار خوشحال شدم، چون از روز اول من در این کار نبودم، با اطلاعات با معلومات نیامده بودم. زمانی که در کورس رضایی این کار صورت گرفت، از یک طرف رضایی فامیل و دوست من بود، صدای خود کشیده نتانستم، از طرف اینکه هراتی از طرف او حجت معرفی شده بود چیزی نگفتم. و همین خود هراتی منم تشویق کرد، تشویقش این بود که آمریکایی‌ها فلسطینی‌ها را بدبخت کردن، بیچاره کردن، عراق را بیچاره کردن، میخواهن افغانستان را بیچاره کنن، اینا دشمن مسلمان‌ها هستن. منم وضع مسلمان‌های فلسطینی که در تلویزیون می‌دیدم خیلی ناراحت می‌شدم، سر احساسات شده بودم، حاضر به همکاریشتم با اینا. اما زمانی که بم انفجار نکرد خیلی خوشحال شدم، گفتم خدایا کل کارها رو تو بهتر میدونی. البته خیلی دمی کار بوده که دست ما به خون آدمای بیگناه آلوده نشد. از همون لحظه پشیمان هستم، تا الان پشیمان هستم. یک دونه به همین دیگر که در داخل تلویزیون هست تا بار انفجار ندادیم و آماده انفجار نکردیم، خاطر یک از کرده خود پشیمان هستم.